هجران بیا با هم بگیریم و بیرحمی این عالم بگیریم برای ما که در آتش نسوزیم رسولی حق گریست ما هم بگیریم. این آخرین ترانه ملکه سعیدова هنرمندی معروف تاجیک است که تقریبا یک سال پیش سروده شده است. از آن وقت تا حالا ملکه دیگر ترانه ایجاد نکرد و معلوم نیست که برنامه‌های ایجادیش در آینده تهیه خواهند شد و یا نه. این آوازخوانی شناخته حالا دنیای کاملا دیگر دارد و میگوید متن یک ترانه مذهبی مجرای زندگی او را به سمت دیگر برد. او را بیشتر به خدا نزدیک کرد و زیارت کعبه مقدس را نصیبش کرد. ملکه صحنه و تمرین و ترانه‌سرایی را به دکانی خرد در یکی از کوچه‌های دوشنبه عوض کرده است. بعد بازگشت ملکه سعیدова از زیارت خانه کعبه ما با او صحبتی داشتیم و او اشاره‌هایی کرد که این زیارت ارزش‌های قبلی را در نظر او کمرنگ تر کرده است. و اون سرود وقتی که اومدن ماه رمضان بود و من الکی ثبت کردم و بعدا مدتی چند خیلی گذشت ماه رمضان بعد مادرم شب لیلة القدر بود همراه نشستیم سرود خوندم. من حتی نمیدونستم چی کدوم نمودی فرم شدم فرمایشی همون لباسایی که صحنوی داشتم همونایی گرفتم و روی مال مادرم همین خیر کرده پیشان سلام خوندم همین من تنها دستور داده بودم در شعر الکی من رفته بودم. جان و دل من صدای مادر قربانی ترانه ملکه از هنرمندان محبوب مردم تاجیکستان است که ابتدای سالهای 90 قرن 20 به صحنه هنری تاجیک پیوست. یکی از شعرهای شاعره معروف گلرخسار آن زمان او را همچون هنرمند جوان و صاحب استعداد معرفی کرد. ملکه در طول تقریبا 20 سال اخیر همه ساله یک آلبوم سرودهای خود را نشر میکرد. اما با یک بارگی بریدن او از کسب و پیوستن او به جاده دیگر همتاها و مخلصانش را هم به حیرت آورد و هم محزون کرد. در دل مردم جوشته است. همچون هنرمند او را دوست می‌دارند تا حضور سراغ میکنند. بسیار مخلصاشون با ما ایراد میگیرند که بسیار بر وقت از صحنه رفت. ملکه در برابر اون که سراینده بود و گفتم که ترنمگری صدها دلهای علم زده و درمان بود. ببینید من یکی از اون نفر مخلصان ارشدی ملکه سعید هستم و حتی وقتی سروده های خانم ملکه را گوش میکردم قصد داشتم که منم شاگرد ملکه سعید بشوم. هر یک سرودی رو مثلا تا همین سالهای 2008 خواندهش رو من از یاد میدونم. ملکه سعید که امروز خودش رو یک با عنوان زنی مذهبی معرفی کرده است فعلا و پیشه تاجری رو گرفته است، ولی من فکر میکنم که این پیشه تاجری پیشه ملکه نیست. راهی مرا فروزان در زندگی خدایا از مرا نسوزان در زندگی خدایا. در جامعه تاجیکستان در اوج معروفیت تغییر کسب کردن هنرمندان حادثه معمولی نیست و شماره هنرمندانی که بناگاه بیهوده بودن صحنه و آوازخوانی را درک کرده باشند زیاد نیستند. این کسب با آوازخوان شهرت و معروفیت می‌آورد. از او به اصطلاح گل سری سبد می‌سازد. زندگیش را تامین می‌کند و هزاران نفر را شیفته و مخلص او می‌کند. برای از این همه دست کشیدن انسان باید ارزش بزرگتری از این همه پیدا کرده باشد. از شکرانه که همین کتابای با حرف کریلی بسیار است. بسیار کتابا را می‌خواندن. بسیار همین احترام می‌کردن هر یک مثلا کتابای مسلمانی البته داشتن البته در دل داشتن که در همین سن سال رفتن و قطعا من کردن همین پیشرفت هنری خودشون. باوری با اون اعتقاد با اون که در واقع از نظر اسلام مثلا حافظی کردن مقبول نیست، موافق مقصد نیست. خودم می‌چیدم تو اندازه در سطح تحت شعوری و همون مثلا آوازخوان بگیرم اگر تاثیر دارد، ولی بسیار موارد با میگن شرایط وضعیت مجبور میکنه تا آوازخوان میتواند همون آوازخوانیش یک واسطه روزگذرانی آدم باشه. آدم باطناً تیار میشه طول مدت تو و طبیعی است که با همون خودی همون حالت یکون حادثه یکون ظهورات سبب میشه در نظر دیگران گویا که آدم یک باره دیگرگون میشه در آخر باشد یک پروسه طولانی است که ممکن سالها دوام میکنه. حالا مخلصان ملکه به اون نامه می‌نویسند و از طریق رسانه‌ها می‌پرسند که آیا آوازخوانی دوست داشته آنها به صحنه برمیگردد یا خیر.
راه تجارت یا چیزی بوده است که الکی آدم رو بند میکرده است و پای ایجادیات درستی گویم که این روزها نیستم. فقط تازی میخوام که جستجو کنم و یک ایجادیاتی نوی زینه دیگری رو پیدا کنم در روی ایجادیات که الکی اون زینه رو الکی شما دیدید، شنیدید، ترای کردید، شنیدید و میخوام چیزی که باشد یک چیزی نو باشد به خاطر مخلصان. اگر که همون سرودهای مذهبی هم خونن، دینی هم خونن، همون سرودخانه که بوده. یعنی از اونی که شما حالا یک سال روی صحنه نیستید نمیترسید که آواز خودتون از دست میدید و هر گاهی که خواهید شما میتونید آزاد بسازید؟ فکر کنید که مثلا ایدئالی من در زندگی گوگوش است و مدت 20 سالی که روی صحنه گوگوش نبود، بعدن که برآمد آوازش با بهتر و خوبتر بود و فکر میکنم که آواز خوب هیچ وقت دنیا نخسته میشود، نمیرنده است. تو گذشتی و خمارم نگذشت، سوزش جان پیدارم نگذشت، عاقبت این حوثی نشکسته، رشته جان و تنم میسوزد قصه عشق تو را گفته نشد، عجبا نیست که نا گفته نشد، قصه عشق تو